سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز اومدم یه بنای تاریخی دیگر رو تو اصفهان بهتون معرفی کنم. بنای منار جنبان در خیابون آتشگاه اصفهان. این بنا در واقع یه بقعه‌ای بوده که در سال 716 هجری قمری بر سر مزار یه عارف دینی به نام ابو محمد عبدالله کاردالانی بنا شده. در زمان حکومت مغولان و محمد خدابنده اولجایتو این بنا ساخته شده و قبلا یه ایوان بوده و بعداً این مناره بعدها به این ایوان اضافه شده. بریم و این بنا رو با هم ببینیم. در ایران برخی مناره‌ها قابلیت تکون خوردن دارن که به اصطلاح به اونها منار جنبان میگن. از معروفترین منار جنبان‌های ایران یکی در اصفهان و دیگری در شهرستان اردکان استان یزد واقع شده. منار جنبان یکی از آثار تاریخی شهر اصفهانه. این بنا در حقیقت بقعه‌ایه که بر سر مزار شیخی عابد به نام ابو عبدالله کاردالانی که در سال 716 هجری قمری وفات یافته ساخته شده. این بنا در ابتدا تنها ایوانی بوده و بعداً دو مناره معروف منار جنبان به اون اضافه شده. منار جنبان قبلاً بر سر راه اصفهان به نجف آباد در روستایی به نام کارلادان قرار داشته که الان یکی از محلات شهر اصفهانه. شهرت این بنا به این خاطره که با حرکت دادن یک مناره دیگر هم به حرکت در میاد. ارتفاع ایوان 10 متره و ارتفاع هر مناره از سطح زمین 17.5 متر. این بنا در زمان سلطان محمد خدابنده اولجایتو از حاکمان مغول دوره ایلخانی ساخته شده. این بنا یکی از آثار تک ایوانی دوره ایلخانیه که به سبک مغول ساخته شده، ولی مناره ها در اواخر دوره صفویه به ایوان افزوده شده. در عراق و عربستان هم چنین بناهایی وجود دارند. تفاوت این بنا با سایر بناهایی که دارای مناره متحرک هستند اینه که در منار جنبان اصفهان علاوه بر منارها سایر قسمت‌های بنا نیز به حرکت در میاد. این ساختمون با کاشی‌های لاجوردی و فیروزه‌ای رنگ تزیین شده. علت تکان خوردن مناره‌ها پدیده فیزیکی تشدید یا اثر رزونانسه. چون مناره‌ها سبک و دارای وزن یکسان هستند، تکون خوردن یکی روی دیگری هم اثر میذاره. مانند دو آونگ فلزی با طول و وزن مشابه که به یک نخ بسته شدن، به تکون دادن یکی از آونگ‌ها موجب حرکت آونگ دیگری با همون فرکانس میشه. اما اگر طول نخ یکی از آونگ‌ها بلندتر باشه یا وزن دو آونگ متفاوت باشه، نوسان یکی موجب اختلال در نوسان دیگری میشه. بر همین اساس میتونیم نتیجه بگیریم که ارتعاش یک مناره به مناره بعدی منتقل میشه. بر حاشیه سنگ قبر عمو عبدالله کاردالانی سوره یاسین حک شده. کتیبه دیگه‌ای هم بالای سنگ قبر به دیوار نصب شده که عمو عبدالله رو یک مرد عابد و پرهیزگار معرفی میکنه و تاریخ وفات اون بر اون سنگ حک شده. در 4 گوشه مقبره نمادی از کلاهخود سرباز مغولی به مفهوم محافظان مقبره نصب شده. این مکان قبرستان قدیمی روستای کارلادان بوده و قبلاً محوطه زیر ایوان و حیاط بیرونی پر از قبر بوده. هر 1.5 ساعت یک بار متصدی مربوطه از در چوبی کناری وارد پشت بام بنا میشه و بعد از اون وارد یکی از مناره ها میشه و برای تماشای بازدید کنندگان یکی از مناره ها رو حدود 1 دقیقه تکون میده و مناره دیگه هم تکون میخوره. یه سنگ قبر دیگه هم اینجاست که نوشته این سنگ قبرها مربوط به دوران صفویه که آوردن اینجا گذاشتن. درای چوبی هم میره به سمت مناره از طریق راهپله. این هم پشت بنای منار جنبانه.
از این پنجره مقبره عمو عبدالله مشخصه. حدود 15 سالی هست که پشت بام بنا بازدید نداره چون باعث استهلاک بنا میشه. تا به امروز 728 سال از ساخت این بنا میگذره بدون اینکه بنا دچار مشکلی بشه. به هنگام تکان خوردن مناره ها کل بنای ایوان هم لرزش جزئی پیدا میکنه و اگه ظرف آبی روی سنگ قبر باشه موجهای سطح آب لرزش بنا رو نشون میده. در ساخت این بنا از آجر و ملات و ساروج استفاده شده. وقتی یکی از دو مناره حرکت کنه، مناره همزمان کل ساختمان و مقبره مرتعش میشه بر اثر تشدید جاذبه فیزیکی یا رزونانس. از اینجا که مناره ها به وضوح مشخصه بنا انحراف دید داره. باب گرد سینه دیوار شیشه های دور مقبره نرده یه مشمع پشت نرده لرزش داره. فیلم هم بگید. الان مناره سمت راست رو داره تکون میده، مناره سمت چپ هم یه جزئی تکون میخوره، خیلی کم. الان نفر داخل مناره سمت راسته داره تکونش میده. مناره سمت چپ هم داره تکون میخوره. ماشاءالله علی ایدی گفتم آقا غلا نشوه که باره دینا رو خوزی امان وقتی میاد بیرون نشده که حسابی کف بزنید خدا بکنید دوخونه همون ما مخورگابی همه رفتی نمیدونم چون پشت بام بازدید نداره از طریق تور مجازی داخل بنا رو با هم ببینیم. راز و رمز حرکات و تصاویر خدمتتون توضیح خواهیم داد. لطفاً به تصاویر دقت بفرمایید. مسیر پله ها هست 34 پله با شیب نسبتاً زیاد، مسیر باریک، مارپیچ و نفسگیر هست تا روی پشت بام. اینجا پشت بام بنا از 15 سال پیش گردشگران اینجا می‌ایستادن، حرکت از نزدیک تماشا می‌کردن. فرد مربوطه از این درب وارد مناره میشه. پس از طی 16 پله مجموعاً 50 پله نفسگیر داره چون شیب پله ها زیاد است. داخل مناره هست و نمایی از مناره روبرو. گفتیم که سازندگان بنا این بنا رو به قصد نشون دادن شکوه و عظمت این عارف و جلب توجه عموم به سمت ایشان تأسیس کردن. برای که به هدفشون دست پیدا کنن پیش بینی میکنن که ممکنه این بنا در آینده بر اثر زلزله تخریب بشه، به هدفشون دست پیدا نکنن. هدفشون چی بوده؟ نشون دادن شکوه و عظمت این عارف. بنابراین اومدن با توجه به اون علم، دانش و فناوری که 7 قرن پیش در اختیار داشتن، از همون ابتدا این بنا رو مقاوم به زلزله ساختن و به نحو احسن هم موفق به این کار شدن. منتها 15 سال پیش گردشگران روی پشت بام میایستادن، لحظه به لحظه حرکت‌ها رو انجام میدادند و تماشا میکردند، ولی هیچ وقت نمیدونستن دلیل این حرکات چی هست. هدف سازندگان چی بوده؟ چرا این همه مناره ها رو لحظه به لحظه تکون میدن؟ تخریبی صورت نمیگیره. پس حرکت‌ها بیشتر جنبه سرگرمی و تفریحی داشته. برای سرگرمی و تفریح دقیقه به دقیقه مناره ها رو تکون میدن. ولی من نوعی همکارمون که لحظاتی پیش حرکت رو برای شما انجام داد با آگاهی کامل بود. گفتیم بنا مقاوم به زلزله است. پس بعد در ارتفاع 18 متری داخل مناره ایستاد، زلزله مصنوعی به قدرت 5 ریشتر به این بنا وارد کرد. برای جلب توجه گردشگران است به رخ کشیدن هنر معماری گذشتگان ما، مخصوصا در مقابل گردشگران خارجی که بدونن چه معماری شکوهمندی در قرن‌های گذشته داشته. این زلزله مصنوعی چگونه وارد میکنیم؟ لطفاً به تصاویر دقت بفرمایید. فرد در ارتفاع 18 متری داخل مناره میسته. در واقع قلق کار رو میخوام خدمتتون توضیح بدم. دو طرف پنجره رو در دست میگیره، یه هول محکم و قدرتمند رو به مناره این سمت وارد میکنه. بقیه حرکات خود به خود و پی در پی اتفاق میفته برای که شما فرصت تماشا رو داشته باشید.
یا احیانا بخواید از این رویداد فیلم تهیه کنید، حرکت رو 1 دقیقه کم و بیش ادامه بدید. همونطور که مشاهده کردید در کسری از ثانیه مناره بنا و مناره روبرو شروع به حرکت کرد. حرکت مناره ها رو در محوطه به وضوح دیدید. برای که متوجه باشید کل ساختمان هم در حرکت و نوسان است، از همون جایی که ایستاده بودید میبایستی لرزش این شیشه، اون قاب و پرده پلاستیکی قسمت بالا رو مد نظر می‌داشتید. سنگ مقبره هم در حرکت و نوسان است. قبلا یک کاسه آب روی سنگ مقبره قرار میدادن، موج آبی رو نشون میداد. اون کاسه آب رو هم در انتها در فیلمی 2 دقیقه به شما نشون خواهیم داد. اون فیلم تکمیل کننده اطلاعات شما در رابطه با این بنا خواهد. پس حرکت طبیعی که اتفاق میفته وقتی اینجا زلزله اتفاق میفته، مناره ها و بنا شروع به حرکت میکنه، در مقابل زلزله از خودشون مقاومت نشون میده، تخریبی صورت نمیگیره. گفته میشه در مقابل بادهای بالای 80 کیلومتر هم مناره ها و بنا شروع به حرکت میکنه.